تیتر اول امشب: ادامه افشاگری‌ها از موارد تعرض و تجاوز چهره‌های سرشناس در ایران. گفتگو با یکی از کسانی که میگوید به او تعرض شده تا لحظاتی دیگر. جزئیات هولناک از جعبه سیاه پرواز خطوط هوایی اوکراین. بعد از اصابت موشک اول مسافران برای حدود 20 ثانیه زنده بودند. و برگزاری فینال لیگ قهرمانان اروپا، رویارویی بایر مونیخ و پاریس سن ژرمن زیر سایه کرونا. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. موج افشاگری‌های قربانیان تعرض و تجاوز که در روزهای اخیر فضای مجازی را پر کرده، حالا تبدیل به سونامی شده. نام ده‌ها چهره هنری، تلویزیونی و حالا سینمایی مطرح شده. حتی بعضی از قربانیان مرد هم از تجربه‌های مشابه گفتند. آیا این هشتگ میتوی ایرانه؟ تابوهای اجتماعی، اسمهای آشنا و ملاحظات قانونی پوشش خبرهای اینچنینی رو بسیار دشوار میکنه. ولی دیگه نه میشه و نه باید اجازه داد خطرات احتمالی باعث بشه صدای قربانیان شنیده نشه. در طول نیم ساعت آینده گروهی از زبده‌ترین کارشناسان و خبرنگاران ما رو همراهی میکنن. اما پیش از همه بریم سراغ یکی از کسانی که توییتش درباره یک تعرض توجه‌های زیادی رو جلب کرده، سارا امتعلی. پیش از برنامه با خانم امتعلی گفتگویی داشتم و ازش پرسیدم چه شد که تصمیم به چنین کاری گرفت. طرح علنی این موضوع برای من یک تصمیم آنی نبود، یک روندی بود که در من طی شد. حدود 3 سال پیش وقتی که اولین گزارش آقای رونالد فارو درباره سوء استفاده جنسی هاروی واینستین به واسطه شغلش و شهرتش در هالیوود در نشریه نیویورک منتشر شد، منم مثل خیلی های دیگه این گزارش رو خوندم و خوندن این گزارش و روایت‌های زنانی که در این گزارش صحبت کرده بودن باعث شد موضوعی که سالها به پستوهای دست نیافتنی ذهنم پسش زده بودم، هلش داده بودم، دوباره برام زنده بشه. هر چقدر که جنبش میتو بیشتر قدرت میگرفت، هر چقدر زنان بیشتر میمدن حرف میزدن، این موضوع بیشتر در ذهن من قدرت میگرفت و من رو درگیر میکرد و همیشه آرزو میکردم که ای کاش روزی برسه که زنهای ایرانی، به ویژه روزنامه‌نگاران زن ایرانی که منم روزی جزوی از اونها بودم و به عینه دیدم، در عمل دیدم که چقدر تحت چه فشارهایی هستن به لحاظ جنسی، تحت چه تعرضهایی هستن و چقدر تلاش میکنن که از خودشون دفاع کنن، اینها بیان و حرف بزنن درباره موضوع. توی 2-3 هفته اخیر که روایت‌های دختران جوان و بعضاً پسران جوان از سوء استفاده‌های جنسی توی فضای آموزشی و فضای دانشگاه و آموزشگاه‌های کنکور و اینا فضای مجازی مطرح شد، در شبکه‌های اجتماعی در شبکه‌های اجتماعی فارسی زبان مطرح شد، می‌دیدم که روایت‌های افراد با نام مستعار به اندازه‌ای که باید جدی گرفته نمیشه. دست روزنامه‌نگاران و فعالان این حوزه برای طرح علنی موضوع بسته است به واسطه اینکه افراد به حق حاضر نمیشن نامشون رو علنی کنن و همین باعث شد از خودم سوال کنم که خب تو چرا حرف نمیزنی؟ تو به عنوان زنی که در سالهای پایانی 4مین دهه زندگیت هستی و فکر میکنی که تجربه و توان عاطفی و روحی لازم برای مواجهه علنی با این موضوع رو به دست آوردی، تو به عنوان زنی که داری خارج از ایران زندگی میکنی و به واسطه همین خارج از ایران زندگی کردن از حاشیه امن بیشتری برخورداری و همین مسئله میتونه فشارهای احتمالی روی تو کمتر کنه، زنی که به عنوان زنی که از مطمئنی که از حمایت‌های عاطفی اعضای خانوادت و دوستانت برخورداری و به عنوان ناظری که مهمتر از همه به عنوان ناظری که داری می‌بینی جامعه ایران چقدر تغییر کرده و دیگه گوش شنیدن این روایت‌ها رو داره و میتونه همدلانه به این روایت‌ها گوش بده، اگر نمیای جلو و حرف نمیزنی و منتظری که یه نفر دیگه شروع کنه، دلیلش چیه؟ جوابی که بهش رسیدم این بود که خب از سر عافیت طلبی و بی‌حوصلگی برای مواجهه با پیامدهای این ماجراست. پیامدهایی که خب طبیعتاً خیلی هم سنگینه، فشار روحی زیادی به آدم وارد میکنه. من با علم به این که میدونم اسمم تا مدت‌های زیادی زیر سایه این مسئله خواهد بود،
با این حال تصمیم گرفتم که نزد وجدان خودم اون فرد ترسوی یا عافیت طلب نباشم و بیام موضوع رو علنی کنم. چطور دیدید واکنش‌ها رو در شبکه‌های اجتماعی، در رسانه‌های مختلف، بازخوردی که قربانیان دیگر داشتن و کسانی که درباره همین موضوع حرف زدن، چیزی بودش که انتظارش رو داشتید؟ راستش باید بگم که هرچند توی این مدت به ویژه توی چند ماه اخیر احساس می‌کردم که جامعه بسیار آماده تر از قبل برای مواجهه همدلانه با قربانیان سوء استفاده جنسی، اما باید بگم که واکنش‌ها بسیار فراتر و همدلانه تر از اونی بود که تصور می‌کردم. این مسئله برای من به عنوان آدمی که به هر حال فضای آموزشی ایران رو رصد می‌کنه، به عنوان آدمی که می‌بینه علیرغم همه محدودیت‌هایی که در این سال‌ها در زمینه آموزش مسائل جنسی و جنسیتی به صورت سیستماتیک در نظام آموزشی مردم چقدر پیشرفت کردن، چقدر نگاه متفاوت و همدلانه نسبت به این موضوع دارن، این برای خود من غافلگیر کننده بود و فکر میکنم که شبکه‌های اجتماعی، فعالان این حوزه تلاششون به ثمر نشسته و همینطور رسانه‌های فارسی زبان صحبت‌هایی که در این حوزه می‌کنن و می‌پردازن به این موضوع تا حد خیلی خوبی اون خلأ آموزشی رو داره پر میکنه. البته که کافی نیست، البته که ما همچنان نیاز داریم به زنان یاد بدیم که بیان و حرف بزنن، نترسن و به مردان بگیم که چطور در روابط نزدیک و صمیمانه باید حریم شخصی زنها رو و حتی مردان دیگر رو رعایت کنن. هنوز همچنان لازمه بعد روش کار بشه، ولی در کل واکنش ها خیلی همدلانه تر از اونی بود که من فکرش رو میکردم و انتظارش رو داشتم. خانم امتعلی، شما بعد از یک فاصله قابل توجهی آمدید و این موضوع رو مطرح کردید. مطمئنم زنان دیگری وجود دارن در سراسر ایران که اونها هم ممکن تجربه‌ای داشته باشند که مربوط به سالها پیش است. پیام شما برای اونها چه هست؟ چون میدونم که خیلی ها شاید این نگرانی رو داشته باشن که الان اگر من بگم خیلی ها بگن که چرا اون موقع نگفتی. این نگرانی به جاییه و حق دارن زنانی که این فکر رو میکنن و این نگرانی رو دارن، ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که این خیلی طبیعیه. یعنی پژوهش‌هایی که روی زنان آسیب دیده و مردان آسیب دیده از تعرض‌های جنسی انجام شده نشون میده که گفتگو درباره موضوع، طرح علنی موضوع بسیار برای فرد قربانی سخت، فشار زیادی رو بهش وارد میکنه و اصلا فرد آسیب دیده نیاز داره که به لحاظ درونی با این موضوع کنار بیاد و جرأت و شهامت این رو پیدا بکنه که موضوع رو مطرح بکنه. یه مسئله‌ای که خیلی افرادی که دچار این قضیه هستن و آسیب دیده سوء استفاده های جنسی هستن باهاش مواجهن اینه که احساس گناه میکنن، خودشون رو سرزنش میکنن. منم چنین احساسی داشتم. من تا سالها احساس میکردم که تو بی احتیاطی کردی، تو احتیاط لازم رو در نظر نگرفتی در روابط حرفه‌ایت. ولی وقتی که می اومدم و به صورت منطقی به موضوع نگاه می‌کردم، وقتی دو تا چهار تا می‌کردم، می‌دیدم که نه، اتفاقا من ارتباط انسانی و حرفه‌ای داشتم و این من نبودم که مقصر بودم. اتفاقا که زمان مناسب برای شناخت رو هم داده بودم و خب دیده بودم که مشکلی نیست و رابطه قابل اعتماد حرفه‌ای هستش، ولی به هم ثابت شد که اینطوری نیست و این باعث می شد که خودم رو سرزنش بکنم. اما مسئله که وجود داره اینه که نگران نباشید، نترسید، خودتون رو سرزنش نکنید. شما مقصر نیستید. شما حتی اگر جوانب احتیاط رو هم در نظر نگرفته باشید باز هم مقصر نیستید. گفتگوی بود با خانم سارا امتعلی. بعد اشاره بکنم که آقای آیدین آغداشلو که این اتهامات متوجه ایشون شده از سمت خانم امتعلی تکذیب کرده این ادعاها رو، ولی به ما مصاحبه‌ای نداده. هرچند ما این فرصت رو بهشون میدیم هر موقع که بخوان میتونن در این برنامه حاضر بشن. فقط هم ایشون نیست، اتهامات علیه تعداد زیادی از افراد هست. طبیعتاً به خاطر دلایل حقوقی مطرح کردن اسم افراد مختلف به راحتی در تلویزیون ممکن نیست، ولی همه اونایی که اسمشون مطرح میشه میتونن از این تلویزیون اگر بخوان حرفی بزنن. مریم شادمانی، روانشناس و روان درمانگر اینجا با ماست. خانم شادمانی، به گمانم دو بخش هست برای زنانی که و البته مردانی که تجربه این چنینی دارن.
یکی موقعی هستش که شما برای روزها، ماه‌ها، شاید سالها این اتفاق براتون افتاده و در دلتون نگه می‌دارید و نمیگید. برای اونها چقدر شرایط سخته، برای اونها چه راه حلی وجود داره و بعد اونایی که میگن و بعد اتفاقات بعد از اون. درسته. ببینید وقتی که تعرض جنسی، آزار جنسی اتفاق میفته، ممکنه بعد از اون ترومایی که اتفاق میفته سالها بعد یا همون روز کسی تصمیم بگیره که ریپورتش کنه یا ریپورتش نکنه و دلایل متفاوتی داره. از نظر روحی چیزی که اتفاق میفته، فردی که بهش تعرض شده احساس خشم، عصبانیت، احساس اضطراب شدید، ترس اینکه باورش نکنن، اعتمادش به آدم‌ها دیگه اومده پایین و دیگه نمیتونه اعتماد بکنه، ترس از تنهایی داره، استیگمای اینو داره که آیا واقعا اگه من حرفمو بگم این آدم چون آدم خیلی خوبیه کسی حرف منو باور میکنه. قسمتیشون احساس تنهایی و قسمت اینه که احساس بی‌حسی دست میده، احساس میکنه کنترل زندگی و ذهنش از دستش خارج شده. این تا قبل از اینه که تصمیم نگرفته ریپورت کنه و داره فکر میکنه که آیا میتونه یا نمیتونه. ولی بعضی از تعرض‌های جنسی گاهی اوقات مثلا برای کسی در دوران کودکی اتفاق میفته و سالها بعد اون شخص یادش میفته که میخواد بگه و وقتی که میخواد بره ما باید به این توجه کنیم کسی که میخواد بیاد و یه ترومایی به این بزرگی، یه سیکرتی که سالیان سال تو سینه‌اش گذاشته، یه بار سنگین با خودش میخواد ببره، احتیاج به یک ساپورت بیش از اندازه داره. در خیلی از موارد ما دیدیم دلایلی که کسی که نمیاد ریپورت کنه و با خودش داره فکر میکنه اینه که ترس از طرد شدن داره از طرف خانواده، جامعه، تو محیط کاری، طرز فکر آدما نسبت ممکنه بهش عوض بشه و این باعث این میشه که خب این سیکرت رو نگه داره. حالا میایم برسیم اون قسمت دوم که آیا تصمیم میگیره که در همون زمانی که این اتفاق افتاده این مسئله رو بیاد بازگو کنه یا سالها بعد. اون هم همراه با خودش حالتهای خیلی سختی داره، چون حالت افسردگی شدید ممکنه شما داشته باشی که این اتفاق برات افتاده، فلش بک میگیری، خاطرات خیلی آزاردهنده اون موقع یادت میاد و یه چیز خیلی خیلی دردناکه این مسئله اینه که شما وقتی دارین خاطرات رو میخواین بگین و این سیکرت رو بازگو کنین انگار که این دوباره مورد تعرض گاهی اوقات قرار گرفتین. باید ببینین چقدر تحمل اینو دارین که دوباره وارد این پروسه این بشین که بخواین دوباره این داستان بگین و گاهی اوقات جزئیات چون یادشون نمیاد میترسن که خب کی باور میکنه، چون خاطرات کامل واضح نیست وقتی که بازگو میکنن. ولی وقتی که بازگو میکنن راهچاره‌ای هست که بعد میتونن استفاده کنن که کمک کنن بهشون. خیلی کوتاه اگر بگید، به هر حال البته آدم‌ها طبیعتا مختلفن با هم، ولی چطوری میتونن با عواقب این، چه بخوان به صورت عمومی بگن و چه نخوان بگن، چطوری میتونن با عواقبش زندگی کنن؟ یکی از چیزایی که خیلی مهمه به خاطر اینکه مسئله تعرض و آزار جنسی مسئله‌ای که احساس قدرت و کنترل زندگی انگار که از دستتون خارج شده. برای اینکه شخصی که قربانی شده یا میخواد نگه یا حتی میخواد بگه در حال یه کنترلی دوباره به دست بیاره، مهم اینه که باور بشه و این بهترین قدم اینه که به نزدیکترین کسی که میتونه اعتماد کنه که باورش میکنه، اون شخص میتونه دوستش باشه، همکارش باشه، یه تراپیست خوب باشه، معلمش باشه، اعضای خانواده باشه، کسی که بتونه باورش کنه، حتی یک نفر بتونه اینو بگه که این حالت راز براش نمونه. دومین قسمت اینه که با کمک مشاور، روانکاو میتونه خیلی راههای منیجمنت پیدا کنه و با این مسئله ببینه چجوری میتونه کنار بیاد. و سوم اینه که گروهایی که مال متعرضین جنسی، تجاوز جنسی برشون جوین کنن و از اونجا کمک بگیرن و در موردش بیشتر صحبت کنن. ممنونم از شما مریم شادمانی، روانشناس و روان درمانگر اینجا در استودیو با ما. رئیس سازمان هواپیمایی کشور ایران تورج دهقانی زنگنه میگه بررسی جعبه سیاه هواپیمای سرنگون شده اوکراینی نشون میده که تا آخرین لحظه بعد از اصابت موشک اول از پدافند سپاه پاسداران خلبان‌ها در تلاش برای کنترل هواپیما بودند، اما با شلیک موشک دوم هواپیما ساقط شده. چهارشنبه 18 دی ماه هواپیمای خطوط هوایی اوکراین بعد از 1 ساعت تأخیر از فرودگاه امام راهی کیف میشه. خیلی از ایرانیان ساکن کانادا که برای تعطیلات سال نو میلادی به ایران اومده بودن با این هواپیما داشتن از طریق کیف به کانادا برمیگشتن. ایران میگه پدافند هوایی سپاه پاسداران در ساعت 6 و 14 دقیقه و 21 ثانیه بعد از اینکه هواپیما رو هدفی نظامی تشخیص میده درخواست سرنگون کردن هدف رو میده، ولی حتی 20 ثانیه هم منتظر پاسخ نمیمونه.
گزارش سازمان هواپیمایی کشوری میگه سامانه دفاعی سپاه پاسداران اولین موشک رو در ساعت 6:14:41 بامداد شلیک کرده. موشک اول در حالی که هواپیما در حال اوجگیری بوده به هواپیما میخوره. از این لحظه تا 19 ثانیه بعد صدای کابین خلبان در جعبه سیاه ضبط شده. خلبان‌ها سعی میکنن کنترل هواپیما رو به دست بگیرن. رئیس هواپیمایی ایران میگه هر سه متوجه شرایط غیرعادی میشن و تا آخرین لحظه مشغول هدایت هواپیما بودن. دومین موشک 25 ثانیه بعد به هواپیما اصابت میکنه. در اثر اصابت این دو موشک هواپیما منفجر شده. در این 25 ثانیه فاصله بین موشک اول و دوم فقط میشه تصور کرد که چه لحظات هولناکی در هواپیما سپری شده. اطلاعات پروازی نشون میده که هواپیما سعی کرده به سمت فرودگاه برگرده. تصاویری که مردم از این هواپیمای در حال سقوط گرفتن نشون میده که هواپیما در آسمان آتش گرفته و به زمین برخورد میکنه و همه 176 مسافر و خدمه جانشون را از دست میدن. یکی از مسافران هم باردار بوده. 6:18 صبح هواپیما سقوط کرد و خانواده‌های بسیاری در ایران و کشورهای دیگه داغدار شدند. انجمن خانواده‌های جانباختگان اطلاعاتی که امروز رئیس هواپیمایی ایران منتشر کرده رو نمایشی موثق از استمرار دروغگویی‌های مقامات ایران خونده و گفته ما از ابتدا گفته بودیم هیچ گزارشی از ایران رو نخواهیم پذیرفت. ما گفته بودیم که در این جنایت پی کسانی هستیم که آسمان ایران رو در صبح 8 ژانویه باز گذاشتن، کسانی که دستور دادن به یک هواپیمای مسافربری شلیک بشه و کسانی که دست به غارت اموال و تخریب صحنه جرم زدن. آدریان فضائلی کارشناس ارشد هوافضا از استکهلم با ماست. آقای فضائلی، میخوام اون 19-20 ثانیه حساس رو ازتون بپرسم که موقعی که یک همچین اتفاقی میفته، یک حادثه پیش میاد، موشکی میخوره به هواپیما ولی هواپیما همچنان کم و بیش سالم هست، در کابین هواپیما خلبان کنترل رو در دست داره، اون اولین اقداماتی که میکنن چه هست؟ درود خدمت شما و بینندگانتون. من اول از همه میخواستم به عنوان عضوی از جامعه هوانوردی ایران واقعا این اظهارات متناقض و این دروغگویی‌ها، مخفی‌کاری‌ها که واقعا ضربه شدیدی به صنعت هوایی ایران که بسیار معتبر بود تا قبل انقلاب، بعد انقلاب هم واقعا اساتید بزرگی داشتیم، صنایع بزرگی تو ایران داریم، چنان ضربه‌ای به صنعت هوایی ایران زدن و آبروی همه رو بردن و یه چندین خانواده رو داغدار کردن. ببینید وقتی هواپیما از فرودگاه امام بلند میشه، ما 4 تا رادیو در هواپیما داریم، 2 تا رادیو دست کمک خلبان، 2 تا رادیو دست خلبان. جای آنتنا از سر تا ته هواپیما مختلف به خاطر مسئله ایمنی خیلی فاصله دارن با هم دیگه. از زیر تیل هواپیما گرفته تا جا بالای کمر هواپیما، از زیر هواپیما هم داریم که این 2 تا رادیو دست خلبان، 2 تا دست کمک خلبان، اینا واحد دیپارچ یا واحد ترک فرودگاه رو چنلش رو ست میکنن و خلبان احتمالاً روی واحد دیپارچ بوده و بعد از اینکه موشک اول به هوا میخوره ما 3 تا حالت داریم. یک حالت اینه که کلاً رادیوها از کار افتاده باشه، تمام رادیوها، که بسیار بعیده، واقعا بعیده که چون موشک تورمیک موشک کوچیکه نمیتونه 4 تا رادیو رو همزمان هم هواپیمای بزرگ. من ازتون اینو بپرسم که با فرض اینکه رادیوها سالم بوده باشن، آیا موقعی که اصابت اول صورت میگیره خلبان یا هواپیما سیگنالی میفرسته که مثلا روی زمین اون نیروهای سپاه پاسداران همون سیگنال رو دریافت کرده باشن که شاید ما یک هواپیما رو زدیم؟ بله 100%. خلبان بلافاصله با اعلام میدی میکنه توی اون چنلی که هست چنلشو و تو ترانسپاندر هواپیما یک کد خاصی رو ست میکنه. این ترانسپاندر به تمام کانالا و به تمام کانال گارد وضعیت امرجنسی رو اعلام میکنه و این که خلبان اوکراینی این کار کرده یا نکرده مشخص نیست. متاسفانه اطلاعات جوسی‌ها رو منتشر نمیکنن که ما بدونیم که چه اتفاقی افتاده، ولی این که خلبان قطعاً اعلام میدی کرده و این که اصلا برگشته به سمت باند، تو طراحی گرافیکی مشخصه که خلبان بعد از استفاده موشک برمیگره به سمت باند که بشینه چون موتورها سالم بودن و هواپیما سیستم الکترونیکیش هم فقط یکم اشکال پیدا کرده، راحت میتونسته بشینه و این که حالا خلبان گفته و واحد دیپارچ اینو شنیده، حتی اگه تو حالت اضطراری هم ترانسپاندر رو نذاشته باشن، تو رادیو 100% احتمال
قطع یقین گفته و با هد دیپارت شنیده و حالا اینکه متاسفانه اینقدر مخفی کاری و تناقض هست نمیشه واقعا حقیقت رو فعلا ما بهش دست پیدا کنیم. ولی یه عامل دیگه هم هست، این که خلبان واقعا به قدری تو اون لحظات بارکاری زیاد بوده و میخواسته فرود به قول معروف به هواپیما رو بچرخونه به سمت باند، نتونسته یا نخواسته یا یادش رفته بگه که خیلی بعیده باز این قضیه هم. و سومی عامل هم اینه که احتمالاً اینو شنیدن و متاسفانه ما نمیدونیم واقعیت چیه و باید اطلاعات بیشتری منتشر بشه. ولی اینکه حالا چرا این موشک دوم شلیک شده، من میخوام به 2 تا موضوع اشاره کنم. یکی استراتژی دفاعی ایرانه که کلا روی جنگ نامتقارن و استفاده از دیوار گوشتی، همون متاسفانه همون استراتژی که صدام میخواد به کار بگیره یا توی لبنان جنگ 33 استفاده کردن. بله. و همینطور هم اینکه آموزش کم، بسیار آموزش سپاه در سطح پایینیه و دلیلش هم مسابقات جهانی که چند سال در روسیه برگزار میشه. تیم سپاه تقریبا در تمام مسابقات آخر شده در میون تیم‌های کشورهای مختلف. آموزش بسیار کمه و این که تو دوربین، چون ما یه دوربین اپتیکی داریم توی موشک توریان یک، چجوری من نمیدونم چک نکرده، چون قشنگ میتونسته ببینی هواپیماست موشک نیست، موشک دومو شلیک کرده، حالا درجه اشتباه بوده، نورس رو اشتباه ست کرده بودن، همه اینا به کنار، ولی با دوربین راحت میتونسته شک بکنه. تمام این اتفاقات به شدت متناقضه و این که مخفی میکنن، اطلاعات منتشر نمیکنن، واقعا باید منتظر بشیم فقط تا اطلاعات بیشتری منتشر. ممنونم از شما آدریان فضائلی، کارشناس ارشد هوافضا از استکهلم سوئد با ما. فینال لیگ قهرمانان اروپا امشب و تا ساعتی دیگر در شهر لیزبون در پرتغال برگزار میشه. اینکه این بازی چرا الان در لیزبونه خودش ماجرایی طولانی داره. این بازی رو شاید بشه مهمترین رویداد ورزشی دوران کرونا به شمار آورد. فینال قهرمانان اروپا و رویارویی 2 غول این لیگ، یعنی بایر مونیخ از آلمان و پاریس سن ژرمن از فرانسه که برای اولین بار به فینال رسیده. بازی قرار بود در استانبول ترکیه برگزار بشه با حدود 60,000 تماشاگر که خب به دلیل کرونا این بازی حالا در لیزبون پرتغال برگزار میشه و بدون هیچ تماشاگر. اما به هر حال بازگشت بازی‌های فوتبال خبر بسیار خوبی برای دوستداران فوتبال. گفته میشه در فاصله حدود 6 ماهی که بازی‌های لیگ قهرمانان اروپا تعطیل بوده، باشگاه‌های اروپایی صدها میلیون یورو ضرر کردند. یعنی درآمدی که از محل پخش تلویزیونی بازی‌ها، فروش بلیط و درآمدهای جانبی مثل فروش پیراهن یا بازدید از موزه عاید باشگاه‌ها میشد، ناگهان پایین اومد. اما یوفا با تزریق پول بیشتر تلاش کرده از میزان ضرر باشگاه‌ها کم کنه. برای مثال میزان پولی که یوفا امسال به باشگاه‌ها برای حضور در لیگ قهرمانان اروپا داده نسبت به فصل قبل تا 25% بیشتر شده. فوتبال فقط یک نمونه است با کاری که کرونا با جهان در این چند ماه کرده. رضا محدث خبرنگار ما از لیزبون با ماست که خیلی هم آفتابیه. رضا بگو حال و هوای اونجا چطوره با توجه به اینکه کسی نمیتونه وارد استادیوم بشه؟ فرداد درسته، به لیزبون آفتابی و گرم خیلی خوش اومدید. باید بگم که این جایی که ما الان وایستادیم مرکز شهر لیزبون، در حقیقت میدونیه که مسئولان شهر لیزبون برای این در نظر گرفتن که هواداران و طرفداران البته بیشتر پرتغالی اینجا جمع بشن. معمولا شاید، یعنی حقیقت باید بگم حتما اگر کرونا نبود این میدون الان سر تا سر جمعیت بود و با تلویزیون هایی که تعبیه میکردن مردم داشتن این بازی رو و مراسم اون رو نگاه میکردن. اما نکته جالب باید بهت بگم فرداد، این اتفاق نیفتاد. اینجا در فاصله حدوداً 20 دقیقه‌ای ورزشگاه دلوژ یا نور هستش در شهر لیزبون که قرار فینال لیگ قهرمانان اروپا تا ساعتی دیگه اونجا برگزار بشه. اینجا جاییه که من دیدم به هر حال هوادارانی از فرانسه اومدن، هوادارانی از آلمان اومدن. باید بگم که بیشتر هواداران چربی، در حقیقت هواداران فرانسوی اینجا بیشتر تعدادشون بیشتر به چشم میاد. رستوران ها و بارها و میکده های اطراف تدارکی دیدن که این هوادارانی که اومدن برن اونجا بازی رو ببینن. بنابراین تمرکز بیشتر این شهر امروز این مرکز این شهر و خیابون های اطرافه، چرا که برای اولین بار در تاریخ فینال لیگ قهرمانان اروپا تماشاگران اجازه ندارن که در این بازی حاضر بشن. رضا خیلی کوتاه اگر بگی در مقایسه با لیورپول که رفته بودی جمعیت کمتری دارم میبینم، نمیدونم مقایسه مناسبی هست یا نه؟ آیا اونجا اروپایی رعایت بیشتری از مردم این جزیره میکنن؟
نباید بهت بگم که فرداد اینجا هم خیلی شلوغه. به هر حال لیورپول که رفته بودیم اونها میزبان بودن، تیم شهرشون بود. اینجا به هر حال پرتغال، بایر مونیخ از آلمان و به هر حال پاریس سن ژرمن از فرانسه تعداد محدودی توریست اومدن، ولی فکر می‌کنم شب شلوغی باشه اینجا با چیزی که من از این اطراف می‌بینم. ممنونم از تو رضا محدث در لیزبون. تصاویری هم که سمت راست می‌دیدید تصاویر سوتوکور استادیوم هستش که طبیعتاً به خاطر کرونا هیچ کدام از تماشاگران نتونستن بهش برن. بازی که قرار بود در استانبول برگزار بشه ولی به لیزبون پایتخت پرتغال انتقال پیدا کرده. به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه تیتر اول امشب. از همراهی شما متشکرم. تا فردا، بدرود.